اوه میفهمم. حالا که این درام شما روی تلویزیون میاد که هست. من تو را دارم. شما متوجه میشوید که در حال حاضر یک ضربه بزرگ است. میدونی آن درام پاکستانی در یوتیوب نیز پخش شد. با این همه دید. بنابراین دوستانی که در مدرسه دارید، آنها بسیار شوکه و ستاره زده خواهند شد. آنها میگویند که افراد کلاس 5 بیشتر میآیند. کلاس چندم هستی؟ 3. تو کلاس سوم هستی. و اکثر افرادی که به شما نزدیک میشوند از کلاس 5 هستند. سالمندان شما 5. و چه میگویند؟ که رومیو چیزی. آنها به من اعتماد ندارند. اما وقتی دوستان میآیند و آنها را ملاقات میکنند، سپس به آنها اعتماد میکنند. چرا آنها به شما اعتماد نمیکنند و تلویزیون تماشا نمیکنند؟ من نمیدانم. که چنین بچه نازی. آنها چهره من را ندیدند، به همین دلیل است. اوه میفهمم. باشه پس بگو که همیشه به بازیگری علاقه داشتی. چجوری اون وقت؟ چگونه؟ من اصلا آن را دوست ندارم. شما هنوز آن را دوست ندارید. حتی پس از تبدیل شدن به یک چنین مشهور بزرگ، شما آن را دوست ندارید. چرا؟ من میخواهم چیز دیگری باشم. چی؟ دانشمند. وای خیلی چیز خوبیه. شما نمیخواهید بازیگر شوید. پس چگونه تصمیم گرفتید که میخواهید تنها پاستون او را انجام دهید؟ پدرم انجام داد. پدرت انجام داد. پس وقتی پدرت گفت که باید بازیگری کنی، چی گفتی آره یا نه من انجامش نمیدم؟ در واقع من او را شگفت زده کردم. چگونه به من بگو، داستان را به من بگو. آنها در واقع من را به مجموعه فرستادند و وقتی به آنجا رسیدم به من گفتند محل عکس برداری است. پس تو خوب بودی و این کار را بکن. به شما خوش گذشت. نو. چرا نوعی؟ خیلی طولانی بود، به همین دلیل. خیلی طولانی بود. وقتی داشتی تیراندازی می‌کردی، به مدرسه می‌رفتی یا تعطیلات؟ بعد از مدرسه. اما بلافاصله بعد. گاهی اوقات هم این اتفاق می‌افتاد اما بود. بعضی اوقات در روزهای اولیه با همایون عمو بیشترین سکانس رو داری. اگر اشتباه نکنم. من همچین فکر می‌کنم. بعضی‌ها با آیزا عمه هم. اما ندیم عمو هم بود. اکثرا تا الان با آیزا عمه بود اما الان بیشتر با همایون عمو. پس با چه کسی سرگرم کننده تر بود؟ هر دوی آنها. خب پس با هر دوی آنها سرگرم کننده بود. صحنه‌هایی با عدنان عمو. او بیشتر آنجا نبود. اما حالا در درام دیدیم. اون اتاقی اصلاً عدنان عمو یا عموی شهردار را دوست ندارد. اما عدنان عمو در زندگی واقعی خوب است. آیا آنها را ملاقات کردید؟ او بسیار شیرین است. من همچنین او را ملاقات کردم. او بسیار خوب است. این موهای بلندی که داری مثل چیزی نیست که در مدارس اجازه ندارید. بنابراین مدرسه شما از شما نخواست که آنها را قطع کنید. آنها از قبل می‌دانستند که من برای یک درام کار می‌کنم. درست. آنها اجازه چنین کاری را در مدرسه ندادند، اما به آنها گفته شد. اینکه شما یک سلبریتی بزرگ هستید و موهایتان را نمی‌توان کوتاه کرد درست است. نه، آنها را در اول قطع کردند، اما بعد پدرم به آنها گفت که این کار را نکنید. کسی سر صحنه فیلمبرداری اذیت کرد. نه. چگونه خطوط خود را حفظ کردید؟ چنین خطوط طولانی و زیبایی. اخیراً در قسمت آخر این کار را انجام دادید. من آنها را درست قبل از صحنه حفظ می‌کنم، به همین دلیل آنها را به خاطر می‌آورم. آیا تا به حال پیش آمده که در حین بازیگری خط خود را فراموش کرده باشید؟ بله خب پنیر، حالا صادقانه چیزی به من بگو. چقدر در زندگی واقعی شیطون هستید؟ نگاه کن که از آن لبخند می‌توانم ببینم که تو خیلی شیطونی. هستی یا نیستی؟ بهترین عصبانیتی که زدی چیه؟ من از پله‌ها به عنوان سرسر استفاده می‌کنم. او خیلی خطرناکه، ممکنه صدمه ببینی. من همچنین یک ویدیو در آن را در کانال یوتیوب خود به نام تقریبا مجروح آن را در یوتیوب آپلود کردید. اوه بله، من میدانم که شما یک کانال یوتیوب نیز دارید. چند مشترک دارید؟ الان 14,000 دارم. 14,000 که تعداد مشترکان خوب است. پس در کانال یوتیوب خود چه میکنید؟ چه نوع فیلم هایی میسازید؟ من بیشتر میروم و محصولات را بررسی میکنم و آن ویدیویی تقریبا مجروح فکر میکنم. درباره کارهایی که انجام میدهم در مورد خودم صحبت میکنم. زندگی من. آره. من قصد دارم به تمام افرادی که کانال من را مشترک میکنند خطاب کنم. ما به آنها خواهیم گفت که همین الان بروند و به آنها بگویید که بروند و مشترک شوند. کانال یوتیوب پنیر. اسم کانال چیه؟ مرغ سجاد پنیر. و همچنین آن را به صورت نواری پایین میآوریم. بله اینجا. چگونه آن را انجام دهید؟ به من نشان بده. در اینجا ما آن را پایین میآوریم. شما باید به کانال پنیر بروید و همچنین آیکون زنگ را به سمت راست بزنید. بنابراین آنها برای ویدیوها مطلع میشوند. صادقانه به آنها بستگی دارد، زیرا من نیز دریافت میکنم. پس از فشار دادن آیکون زنگ اذیت میشود. نه، من زیاد پست نمیکنم. بنابراین شما هیچ کانالی را مشترک نکرده اید
وقتی برگشتید مشترک ما شوید. من در بسیاری از کانال‌ها مشترک شدم، اما زنگ را روشن نکردم. چقدر مرد باهوش.